نداره خبر که از فولاذ دل ما نمند یکی ای خدا دیگلمو نشنه صدا که از ما هرچی کنم بین یکی ندل سیم ولایی بوه تنگ مجاهلی بیرا خدای زمان سغم به دلمو نبی نشون نه درد جدایی نه گل زمودی نه کس بی وفا بی نه چینمو بی بیا کارم نه بیا تانچه ولکم برونه ادی چه برونه ادی؟ تو برای باید این زمان اونه ادی نیست نه ادی خوش حرفم نار برای باید فریبا صحبت کن فریبا؟ ساعت فریبا داره؟ فریبا نه تا بیم صادق ادی شکایتی اصلا زمان بر زندان خوده اصلا آزانی بود فریبا نه من اون روز اولی اگه پوش سالم بیا صادق حاضر نی بخور بیا تا بیا شبیر حاضرش کن بیا کام حتی از باید صحبت کن با چه صحبت؟ فریبا خیلی دور مناسبیه 30 ساله اگر حاضر بود ایدی مثلا حاضره هوای من نظرشی گم ایچی مثلا عشق کنم صرف نبیا؟ روبرو نگی چه حاضر ولی مثلا تاییدش در صادق حاضره ولی تو باید صحبت میشه بدی؟ باید صحبت کن واسه توصیه بیا حتی این موضوع نه تا باید فریبا صحبت کنی نه فریبا حاضر بود فریبا تیشتی حسنه ایگه حسنه خوام خود برای باید فریبا باید صحبت چه دارم؟ نه تا باید صحبت نه دوباره همونه شد صحبت دیگه نه فریبا نه یه بزن یجدی به همین نیا بزن یجدی عشان میشیم نه بابا میاره خود باید صحبت کنی اصلا زیده یه زنجیش بزن از سال خانم میره آخش بستی من؟ نه نه چه بخی؟ چه بریم؟ یا چه بریم؟ حالا چه بریم عشان تا بخی حتی دسته بود معصیمه نه ایدیم حسن ایران فریبان ایدیم صادق نه معصیمه هیچ زمانی به صادق هم برادرش عروسی که نه هم دیت هم داشت حسن زیرش خالی آن ندار چه دار حسن؟ کاری کنه زندگی کنه این نیسان نمیشه کاری کنه نیسان حسن نراننده چی درسته نیست نه یا جوانامه سونه یا کنه سه موافق بود با نه فریبان حاضری کن صادق حاضر که فریبا حاضره صادق بارتش نیم میگم دیشی ها صادق تا بونیش که بیاد زنجش بزن تا بیاد صادق میگم هر شبانه گوشی میکنه واقعش از دیروز هم علی زنگه بزنی به چه ایکی؟ دیگه مثلا این کاشتی گفتی نیه بود ما حسن رضایتش نی اصلا بالا فریبانه بسر تو که فریبا ایده زندگی من با اصلا زندگی چنم یه ساعت دیش که اون فریبا خود ویدیم شه سارا خیلی بردش حتی باید صبح نی که نیگم باید تا صبح سارا بیا خود زن یکی تا سارا بیا من از سارا فریبا با زنی سارا بزنم بیرون بیا اصلا این کاره داره او داری وقت ناراحتی بگره زن جز سارا نی آئی زن شمزه ای چه؟ بی ساعت اومدیم سارا چه راتیش؟ همون ادیه دیروز اومدیم اون چه راتیش بی با ارسلان بخشی که دیرو کنی خواهی نرزاد کنه ببینی اثرت چه رزاعت اصلا میگه آده بسنده بیدیم فریبا نباز سارا کشی سارا به رات ایدیت اما من سارا بودم از یک از دیگه بیگو کار دارم
زن یک روزه تازه بگه اینه خد معصیمه در غیبین کارت دارم تا خود بیام به معصیمه نبیا دیگه معصیمه نیام او معصیمه نخواه کرده بگم کل بیده بیامو جایی حتی از معصیمه عاشق ساله او بیاد چیزی باور نکنی سالی کن آی سالی نخچر این زندون از یه جماع ساله میگن دست سر معصیمه برد و هنگر دار اما قسمه ای خدا حتی زو کلمه قصه نمش معصیمه من فیوان باینی کتاب اطلس پیام بودش که اون بیا زن دو این ایدی تاروش کنه بیا اگه هواش نیکنی زن یک دیر مگو اگه هم فهمی فیوان این موضوع نش مگو اگه فهمی که فیوان بیایی رو خیلی بس اگه خواه سال حاضر حالا تا این فیوان نامه زن یکی بزنم یه چی اجبیزه اگه حاضر نی باید جنس یا خوبی؟ آشی که چقدر کوی؟ ایوان دیروز انجام زیده این سالا خمه تیده که چه؟ حتی منافع دارم مثلا منافع خمه خانچه که آنچه منافع دیرو کنه من نظری که من فریبان بین ساله یکی حقیقته خب ساله نه ریش نیست و علی نه تو باید فریبا صحبت که یادش نی 10 دقیقه باید دومه بگویش که بیا بگی 10 حالا دقیقه 10 دقیقه تا اطلت باید صحبت که انشاءالله دلش هم میشه که آروم اونو بیا بعضی باش سال بگو اگه فریبانه بگی 10 دقیقه برای اطلت بی کاردار بگی ارسلان زنگ همزه ده بدون بگی اطلت که فریبا بگی 10 دقیقه کاردار بگوی سازه نگام تا باید صحبت کنیم شاید علی فریبا هم حاضر بود هر سال خواهد چند حاضری کنیم تو بگی اگر تا بیا شاید همون که حاضر بود تعملي سبيل او بتاع اسم تبتش انا شادي باشه حدثی تا بسیش کنی آدم بسیش این بسیاری ولی فریبا ولی نو حاضری براس نمیگم فریبا دلیشتی هستن اصلا حرام زندون کستنی آودر کست سالی نیرون ندن اصلا جام چیست کارش را سالی بدبخت چین زندون تا بسش اون بیاوری سالی هم سوران رضا دلیشتی کارم تنینه ما نرفتی فضا تجده برادرش خرطن نیو سراغش برادر درسه نارده ساختمون شد روز شد درسه تو این سال خونه بیا تو سالیش سلام ساده ساعت ستو زاجرانم کلی دوام کنتره
از بگی بیو آره بشویه انت سوا خوبی سال چی سارا خوبی؟ نه دیگه ایگام تو یعنی هذا چه بتاع خیر تو دیروز رفتی توی ادیبالی صحبت شدی؟ رفتی چه کردی؟ برتن نخره باشه واسه سال فرمانتنی حاضر بریم کلا خوب دیراتو بیتی از مخواست آلینه گول بزنم که مثلا تفشکی مغازه زاخا تفشکی مخواست آلینه گول بزنم؟ خیلی بهش نداری نه مثلا کار ایران که بیشتر بکن لازم باشه تو زنگ زنی تو بگی فریبا دور خوبی هست که من واسه بخور من نظر خاصی خواهم ناسلی فریبا خیرانیا سال کل دوار غذا دیبا یا کرو. میلیاس کار مثلا فریبا علیزا تازه گم بیار در خیلی باید صحبت که ایتن باید صحبت کن داره باید صحبت کنم بگی حسن یا مزنده مویسه فریبا نتی حسن بگی من نمیگم که حسن نمیده. مزنده این مویسه ازم زنده رو من راحت کنم ساعت دارم آزار خود میامدونه سال خوب تازه رو بود سال حاضر بود فریبا تمام برای رضایت سال دو سال ارزش میاد ساعتی ناتن در روزه بیشتر زنی نه تا رضا من ما نمیاد ساعتی چشی در روزن سرش سال به گوشه بگی دست در نکر تا فریبا یعنی امیر باید صحبت کن خب من ازدواج عروسی چی بچه یه روزه در روزه خیزه میشکی به چی یه نمی؟ آقای میخواد با چی زندگی کنه یه روزه خواهد ما بود بگه خواست آقای نخوب به سامنش که برد الی چیه؟ بدش مرکو چی دیگه بدش کن چه زنده مثلا سنین نه چی گاه اخناره هی فریبا چیزی ستی گوزده مخیو بود فریبا ساجر فریبا با حسنه زندگی که دستانه حسن بخاطر یه دو فرار چهره رفتن نه یه بارم سه بارم فرار چهره بی زحمت ده هفت شنده تیمی هست سال منگی حسن که موقع رفت یا مزنده مدخالتی که اسم موسیقی فریبا علی حسن مزنده رفتم خود اسم ناسه نیست باید بتنه یه خواه خونواده یه دوری بیشتر نه سال خود کیه کار کن دیگه بره خواستی روی به فریبا کردی حسن به دست حسن مسئله داره نه دست حسن مسئله داره ایگه همون فریبا نخواد یه خواستگاهش دیگه چیزی میدیسی نه بیا خود زنی زنی چی بیا همین حرف بزنی فقط میرو ما فریبا به باید صحبتی فریبا حالا تو اینی منتظر اصلا فریبا بیام نوشی کنم خب شاز زنده منه نمون شاز زندگی بزنی نو زنده منه رو زنده وقتی گروزنی اگر اما زن پیرا چه دست راحتی زندگی چه مسئله نگیتی از میگیتی خواب بیتی بس هم آقای دست ساده هم اشکال نه یا من همین تو تیت مثلا روز دادی رازی خواست که من هم ساله و من راحت ناصر یک های سی خواهم راحت دنیا آسان دیش تیز حرف بزنی نه حرف بزنی دو تا آخر موضوع من مشارس الان تو میاد چه بری؟ ساینه میخواست بله چه خوابی هایی؟ سال خود فریبا چومن باشم باید صحبت کن و شروع فریبا من میخوامه تا حسن علی حسن که که وقت آزار رو بیان دوستی سال خمیانه تا فریبا بیا خون به صورتی به تا سال خوش باش صحبت و فریبا فریبا اومد سال فریبا سلام فریبا خانم خوبی؟ خوبی ارسلان؟ فریبا خوب بیاری خوبی فریبا سلام. خدای شاید سلام. خوبی علی آبی ها. نگاه دادم علی آبی ها اجت نه عندي بس انا بد منك اومد دونه اینو کرد خب بچش اینو خب بیا اینو ما اینو خب دو بچش خب دو ها مو دنی چشم تماسش کنم نکو دنی چشم کتاب انسان شادی شاده خب رای ولد گفتی کار فریبا زنگ ایزه هم دون فریبا بگه در بر اطلس کار دارم برای بود من اطلسشی باشه اطلسه بی فریبا
ما هر دوزی نمیزه و دوست بود یه ساعت اون رفت هی گرده و ایکال به یه دو ماسته ما اترابطه نورداشت ایگون فریبا یه دور خوبیه حسن اخدر رو بزنده ایگون بیو اصلا فریبان آیوری مورد سویه سو راست کنده ایالی زنده یکنی دشو اسی خود راست کسی ما راست نکن ایسی محنی تو چی فریبای حاضرشی بای بروسی کنی فکر ارسلانوی نفت خانواده‌تونی الان اولش 2 ساله هستن و بیسیم و بای زنده شدیم درست هستن درست می‌کنه. ها هم اومه وظیفه تو زنده چدیم یا روی رو یا روی ما بزرگ هم با هم ساخته این هر تنزه هم من رفت حضور و قد گفت اینسینه که نه حسن بیا همونه به اعتماد زلد رو بود کار بوسته ما رو بود برس و یه خونه یه چی درست که با آزاد رو ولی محل ننها خب من همین به خاطر که خواسته به ماسی ساده چی کرخم آوردم به خاطر که حسن تا دستی بگو الان دستن گفتم تازه ترسش بنو هی بیا و هی برات گنبات میام زلد رو بود برای کاریتی کنه اوست وقتی یه طرفی گفتی هستن و بیا فیدش که فریبان تا مستومه برمید حسن ولد گفتی دست کاری برداشت حسن ولد گفتی ایدی و مادر بزرگی کاری شد دست چه تاتی بود گفت تا مستومه برمید که متوقع فریبا دارم تا برم و چه مستومه سان خود فریبا خیلی جور خوبی ارسلان خیلی گامیل خوبه ارسلان خیلی خوبیه خیلی گنبره ولی وقتی با سن زنده شدم اصلا دیگه نیخوام چی؟ اصلا دیگه دوست ندارم اصلا دیگه نیست قابل من بزدم بپوسه تا روزی چی بگی بله تمام بیرو حالا چکی الان نوشتم شادی شاروخ ای بالاش نوشتم نقاشی گفتی چه؟ نوشتم شادی شاروخ کنی یا این شادیش داره این بیشه ستاره الان چه شد ستاره کره نفس چبری تموم چرا بیاره سهی میلی ما سب چشم سید سب چشم بس گفتم یه مدادی بیاتم نیاریانه گفتی سب چشم اولی سبی سی ستاره گفتی ستاره بچش ایتونی کنی ایتونی یوریش کده ایتونی بریش آره وقتی که یه سوزه بزرگ پوزه وقتی ایلی باید با ما بس کنی که امروز چه جوی الی خواست مسئولیت لاغ بره ایلی تو تیسی کاری کنه الان ایلی چیزا شکایتی بیسیده یعنی شکایتش حسن حاضره و بگه فریبانه برسونه خب حسن حاضر نیبود تا حاضره بود تا بله رضایتی و حسن به آزاده بود من رضایتی سالی نمیام سمه دست منه من رضایت سالی دارم این موقع برای فریبان گفت فریبان خانم باشه روسی کنه تا اصلا از زندون آزار بود یا با مسئولیت روسی کنه به تمومی و بمیسی ولی واسه بعدامه چه با؟ ارسلان یه چیزه نزده میگیره خوابی بود ارسلان ایک اومد زودتمو ایگه فریبا ارسلان نگاه و این طریقه دیتان رو برسونم کاری که نامزداد هستن رسونه مسئوله برمش دیگه ارچه کار زنده مون من اصلا مثل الیزو که بخوام دنبال چلای روزی بود یا مثلا چلای دره آدم میخوام واقعا بیان خواستگوری 30 ساله فریبا باید بیرون دست اسیم ولی حسن یه چی هم ویدیو مرسون اگه حسن بفهمی داخل زندان میشه سال خونه خواستگوری کرده بعد بیا اگه مسئولیتی خانه بره خب دیروی ایشا قبول تینی گرفه از خون بیره سال قبول کردن قبول نیکن امید تو قبول کردن من حسن طالا به دردم خطر بخواه درش بخورم نه حتی روزی هم بیری حسن ربی نون و کور رفتی چوی من کل داخل تنابی تا کسی به درش خطر بیری نه خون بیرون چی میده؟ سال اشتباه کنی سایز بود یه فریبا شو میره باید صحبت کردن زنی اگه نمازه چنین بیا ما فیبا صحبت کنم فیبا هم روز اتفاق حرف بعد نمازه فریبا خیلی نه بیشتر این نه چند تر حالا نمازه که بیایی رو ها بچه پیجه بعد زنی فریبا خیلی
تامی دادن بابا زندهیش بی فریبا خیلی یعنی باری از صحبت کنم خواهی من نامحافظه شده از آن ارسلان اصلا رو چی به کار میدونی؟ به اینا تصمیم سخت داری جدی همش اشتباهه اشتباهه؟ وقتی که حاضر نیستی سیزی که به زور دارش کنی ساعت ری نیستو ساعت ری نیستو الان خران سنجی ارجونی رو به بلاس خشیاسته بخاطر چی بخاطر مون وقتی حاضر نه، نیستی من کسی بود مخاطب دورم بلا سر خونه؟ چپ چشم سیتو مچبه ها وقتی رفتی کلاس اول یاشی شد یه 2 سال دیگه ها تا یه گلی هم چه شانسی شادی کو اسمش مچبه های گله نه گله آدم خار کردی من خد سارق سلفی ترس نشکنی ها؟ دستیل نکنی تا وقتی تو جپو بیری هوای میو بیری بسی سیل که خب؟ یه گله ها دست چشم آدم ها خیلی ترسناکه تو؟ پندقاشون ببینی یه مثل چرت چشمت بایستی تو؟ کام چشم سب چشمت یه ریت پلی دوی ها ها حتی به تا فریبا بشین تامی بسی بیگو خمش سارا پنگای نقابیده سیاست التو برسلان هم بطه چند نقابیده قابل نیستم بارچ سال خود اطلس نجیبان به دستش بود از مریضه اینا داره تنها میشه 20 ساعتی که نه بیاش تاسه دو کاشه انرژیت خیلی زیاد بله زنده بسی یه کار جب کنم یا بسونه که سینی باش حتی هم بینه که بلا زنده حتی زنده زنی سیچه تو فعلا بسون تا بگیم نیت کار کنی ارسلان یه چی بگم؟ نه دروه ايش اللي جابوا بايات سكوت فریبا فریبا عندك خيار ما بسته میر رستای بپیچ و از جور حرفان فریبا یه بعد از گولی تیزنین اصلا این میگم هذا سال شيء خود فریبا خم ودور بتوبيله چشم شال بس میرو فریبا 20 تا خواستگار مسیش علی مری روستا ما بیستایی خوب شه دست مشکل سال خود بیا و عمل شیطون بیا و در فریبام با وجدان فریبا خیلی خوبی صار بتعبرين مشايخ داي باص بس مسي فيبا سکی بخری لا زي سمي هذا هو فيبا تخي على خاصة لا نخرب هاي سيمو صار لا يفتي قاشولي خرام فيبا تسانغالي لبيا فریبا این فیچه تا بکن یه خونه ایر آماده یه همه چی یه ساعت هم خیلی کار کنه حسن کار نیکنه حسن یه خیلی زون دار فرد حسن خیلی زون داره اصلا هرچی علی هم از خواهم معلوم از اون حاضر بود فریبا ارسلان و حسن هرچی نخوبو بدید نباد زنش بدید خب حالا بتا حسن خاطر مسیتون یک سال بازنده چون زنده مخراب چه خب سنا مرسی با بود خود روش یا یک کار. تلازوس نه. حالا فریبا راضی بود و سمت سر راضی بود راستی گفت آه. وقتی که تازه مو خب بود تازه نیستو فریبا تا برای تعیید بگه حسن بده حسن ای خام رضا در تازه بود همه. حسن باش سالش خب یعنی در هر سال با حسن آزار بود ارسلان یاد هم خود خیلی فهمی اگه در هر صورت دیگه حسن حاضر فيبا نیست. خيار بخير سیتون تمر فيبا كور بعض الصالح قلت تيجو أسلان اطلس حسن نگم سالسة نخوبه نشته تعرفيتي من نگم نخوبه تابسي من البوظين خیلی مع هم الزوجة خوبه بعض همه هسته الان ارسلان تو بیشتر فکر دور خیلی این خیلی ای کاری که نیست حسن آزار بو معصومونه بریش نه
اگر یختی بینی بازم حسن یا جردی یا بازم حاضری بود درکن درسته حسن نه حاضر هستی نیست خود خوب حسن که در رمز زیدون اصلا هیچ مثلا بلنجام زیدون تاروزی سخون لوم خواست آزاد تاکیری نه، من ارسلان هم در این صحبت بخمیسی خب فهم حرفی چون هم به صحبت بری دیزی فیبا اصلا خواهشم بکرد بزن دو باز فریبا خیلی اصلا نه دو باز فریبا خیلی اصلا آخر بار میشه زنگ زنی بیزی فریبا سارقه من بل خودم چرا میخوام چرا اصلا میام میونه زنده که اصلا درو کنی سال سیخشی وقتی کرد حاضر نیست من حاضر بخوام حاضر شکنم ولی هم بگو مگه ارسلان باید سال بعد آفری با سال خوی ناراحت فریبا تو با فریبا بگه ناراحت هم با خوب بیان زایزه میخواد بیایی گورتی زنه سارقه من بل خودم من زنگ ساعت درو کنی فریبا خود رو باید بیان صحبت یا ریج نیست خب شادی دست نبیا خب اوسته هر کد برند بری با هم بخوسته خب دوست دست بعد ایتونه بخونه ایتونو یا ایتونو خب باید دست مونه خب اول دستو شروع کن دست مونه زمان نه اول دست مونه اول تامو بو اول عیشان خب باش مونه بو خب بیا عیشان زمان قدیم شاه تیراندازی میکرد سکینه تنابازی میکرد شاه میگفت بسته دیگه سکینه میگفت 10 تا دیگه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نه این خودم شادی بو ترانه با بخونی شادی یه دونه خونی بعده باید مونه بخونی بعده خیلی تقلب کنی نه تقلب نباله بیا فریبا نبی بوده یکونه این کار کنی از این بیو برده فریبا بیا میزنی ماشی ما بیو برده پیش که دو زنیه خونی خب باید ساله بیده بیده فریبانی باید فکر بیده جان بیده نکنی آنه ماتری شازانیه اتله سو اتله اینه ریزیازی بتادی بودیم بریش کویه دونی دستاپس اتله سو اتله نه ناراحتی ناراحتی سمه در میامه اصلا کار نام هی سیاسی خیلی دخواه بزن و نام سو هر کار دخواه بیه نه غیر نفاذ میواسه سیسه آفرین بخیر کن بس بخشینان اسم خشتینای برای هزاره بسته آخر بیا آخر حاضری بود آخرش حاضری بود آخرش حاضری بود بنده ده بوده خواهد دخل بخون مولیه بریشتون چی؟ چی رامو بگم هرچی مفت ایزن کجا رخ نفله و دومال خدا بعد گفتم بیا ایتش روشن کنو ناسیتیو برو با الان دیگه ترفید برو با الان واسه کلاس ثبت ده باید تام میدیرم داشته چیزی نه اینم هزارتی اینم هزارتی
نه دلار نه بیاست همه مستیمه بیا بنسته نه تاخذ اینو بجان تا صاص ولا هيك فرق فاصله چشمی رام زرا زي من زي بي وتفن زي في بازي انا اظن شايف تا صحبتی که خشعت فلاس اتلس هم باش هم دست صادقه به بعض فریبا بجیره نیا فریبا به دوی بعض فریبا نانسی برای بگه فریبا خواهد فری ایگه انده خلاصک ناشته بود خیلی زور حرف نگه عشان بولت کنم ایران بجی وسه پاتیش که وسه دخم اون پان تش کنم یاد گفته بود مس آهم برای وزید بود سی وای خطا تازه خون خریه شده ما وسه بیلو چی میشه خلانه بجو کنم وچه مچه لیزی گو تی توی الی چی خواه راست کن مرسی حواسه بود نزنی جه تا وقتی درتی دو بیا غنه نفت وردام نچویت وردام نمداد وردام سی تو صدق صدق نه بیا پس بیا پس ننیدی نیزنی برو تو مخی بالا بیسا پا بودن هو نه چنیش نفس بیش بیا زنی یه داده بول نکنی شادی دارم شادی بیو چی بسیارم شو Hassan de ta copie gira. Ah? No. Sadece şey oldu bana. İstersen dakika beklemiştim. Bayağı dönüyorum. Burası buraya fantastik bize bir yer. Bro? هم رفتی بابانو ببینی برای بسونش اینی که هی بابانو ببینی بدم اوه روزگار میگوند بابانه بیارم شروع داری بابا تمز ایران نکنه باتون لانه رفتی بابا لانه رفتی بابا دستو سلی بچه هست رو میگیرم داره سلی بچه هست کو دلش بستن جو میده
دونم بابا خطی نه بابای منه خو بابای خطی خمره عکسش کی عکس کو خودی بابا منه دونم بابا خطی شارخ اوه ناسیه دیدش دیدش این تایی نبودم بس ما دابنیم ببین مشکل Tappen resmi tut. Gör det. Visa tjejer. Ja, jag kör. Aferin. Bile. Baba. Är det mest naturligt? شادي بخافي ما اسمه هذا يعني خوسه شادي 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 ها صحيح ها بخص شادي تعبوا تعبوا بيعمل الدنيا في تونسي مشات يا روزي دروزي سروزي يابا كنت قلت ما وصلني إن شاسي زوجي قطعي مسخرة بازی شادی گفت چه یو؟ ملا شو تیه؟ ملا یه تاکی سیفش مینه می پوچه لحظه تکس نسلی بدی شادی ها چیگو خب بیار این را تویله بیار دیگه رو بله؟ ای ناقلا ای خنده چه تکنی توینی منید با تا چه بخیر برام یه دو سیبا بنز سیب بنز بخیر فات خب بیا ماشاءالله بیا ساعتی اصلا یه سیاستی تو دوی که شیطون هم پویسه داشتی بند تو بیا ایبو ممتا چلا قوتی ایبو ممتا شرق چلا قوتی ایبو ممتا نه بیا تا توی راست خیم بوش میتایی تو بیا ایری سوسی بیمیو شادی ایمیو بیمیو دابو مش متا الان خدا بیا های بخیر داده که وقت برا پاهم ساکت دارم این بیزه دونه از ایدو تا بسه از قلبی نه بیا وقت بیا وقت کلیت بس ما شادی دیرم تیت و برای تو تساره را خب شادو سیب تو دام میخواد این بیارم بنز هست نه؟ خب بنز هست سیب تغماق چه بیارم؟ ها؟ تغماق هست نه فقط دوستی پاتوق ما بیا پیاز پیاز تغماق سیستش گوشت مرغ خیلی نه سوا خرابی تو همین وقت من بیام ارسلان اولی به میسونی گفته مادر رو هیچ میگم باید سی مینا هیچ ارسلان میسونا میده خدا حافظ نه همین روز تمام بیام اگه باید متزورا از دیگه ایگو این شادی کنم کانوری تو خب ولی با اصلا رو زمزه در رگی چت
پام رفتم جمعه التماسا اوست زایجخ موزبی به نظرم و دیدن زن ساز اگه تنبی اومد کار دارم صادق؟ ساز پندرم بیه مولو در رفتی گفتی باید قول کن شیر سال خیلی خوب و لانه بما سال حرف زیبا و منم که بسه زگی دمه ازی رو اصلا چیزو باور مکن اینه مشه دروش کنه ما کود میکنه و مردم فریبا تا من کن آقا فریبا نیایه فریبا با اصلا زندگی کرده میتره بیاد با کی دهنی زشته بنی مردم آبرو میبریم ولی خشو حاضر یه پر نخون چی تیزنی اطلاع خیلی حاضر بیره ولی سارک اصلا حاضر نبید با این نفسه داشته نیوم سارک خوش فهمیده آقله چطوری بود که مثلا یه آقا مثلا حسن زریان توی برنامه که مثلا بیان صادق بیاره اصلا چرکیه شو عشق باید کنه تا قول میچردی اگری؟ قول نچردم گفتم میخوام و زندگی کتون خراب مکنی وقتی که تو حاضر نیستی و زوری کارش مکنی محله نه صادق خیلی ناراحت نه وصله تیما با اشتاد یه تمومه که بگو صادق بیارن و فریبانه بدنشی بیاره چون که دوره رونه ما ناسا را که داغ بهت ره خانواده ما بگید چشی نمیسیش بگید پر خانواده ما دیشه سو مثلا خانواده تو خود چی ما دونم خانواده تو یه سره یه نفر بسی خود خوبه بیا برای تداشتی که منیت پرداخت اصلا چی به آزاده بود من آزاده نیستم چه باشه راست کنم اصلا یه الفت چی خوش بود به خود نشه چی دارم شادی بای بای ها آمیا؟ آمیا ایاس متى كون بس بس أنا أخي بس أنا عاوز نام یک تاسی تو چی بکن وقتی که صحبتی ارسلان یا بالای دست روز اومه هنزانی و فلان و بهمان بیسار دانان سبین کار انجام بدیم خوش عقل فکری میکنیم مثلا دوش داد تو یا رد طلاقی بود برداشت بردش و دیزش وسیله ستنه دی برداشت بسی رو مران دنان سی پیزی سی حتی پیل خرزی تا این تیجه پجمارده رو بیده بس یا فکر کنه که ما ده هیچ یادیمون نیست بیاین مثلا صادق بند کنه فریبا تا حسن آزاد کنه بره انو مثلا بگو صادق بگه فریبا رو من میخوام یا فلان بهمان یا صادق بزا پاشن یا معرضا بزنی جریانی رو لیسی خود خوبه میتونم دارم خانه که نشه بریزه من کلن شادی بیا سوی بخواه خودت سوی تو بخواه بخواه شادی بیا بلا آبیا تا خود سرده بود این جمعی قد و جیر داغوی فرصا سرده بود صبح خواهد نمیتی میدی ارسلان زنگ زی گفت فریبا بگه لازه بیو کار آدانم خواهد رسی بو فریبا اصلا خوشه؟ نه دو زنگ زی میره ده من بالا کرس کار فریبا دار بیو کارشان ده تازه من فرصت شیردم اگه بیا گوش بگی تا باش صادق ازدواج کن من قبولش نشم بی با دروتی که زنده ساخه خیلی ساخه هموری بی ساخه گفته اگه قولی میکنم ولی خانوادهش حاضر بی با خوش خود که خانواده داری خامینه گفت من گفتم وقتی که حاضر نیسته وزیر صادق جوش من نمیری بیزنم بسه نه یو بیشتر ارسلان خواهی دیگه تو ارسلان آزاد کنی یه خدا که پسی خود خواه یه را دنبال سنه از آن سنه دیگه نمو که بینه گروه اصلا آزاد کنی
وی رای در اومدونی؟ آزار میخواد چیزی که چند بگه پیوان دم صادق حسن آزار کنی؟ دهید تموم کرد نیست که برای دنبال سن نداشته شکایت بیا بیار فلوی زیرو گفتم اشتاق کمی هر فلزی اگه با نه فلان با ما دروی کنم ساخته نیدام زیدو آزار شنید رضا ترشنیم تر موقعش خون خواست زمانی که خوش روی زندان زنگ دارن زنگ دارن ارسلان مجبور حاضر بود دوم میتره داره ما کلام برسه چیم شد زندون که مرس ببین هر جران حرفی حرفی بیشیزه اصلا خیلی آورانه بود خیلی افتاجم تو هم زادن آزار که بیا چه آزار کنی؟ با سایخ این دروکن زندهیش خروم بکن صدیقه می زمان مثلا این رضا مایی ریال میرین انه خوستیم نحتی بیلش آده بخواستم روزا تشبیه همه شکاتی چونسی چی الان خوش فهمیست پشیمون رو بره نه یه پشیمون کارش نیست خیلی هم زرنگ از این کار است این کار از زرنگی ها باید پیشه پیچه سلام پشیمون نگو حساب تام رای چه راست کنو بیارو همون توی داغ بیاره باید چه بابمو نرمی کنه اصلا حال نرمی اصلا خود پوسی اکفایی نا آچه یه چی نشمی ناپده بزنی صدیقه یکم هوای توی سرد و بیر دروزه بادی ها و سرد شرل بارون داری که با کنه بانش از آن یه نماز آو خیلی سیستان ناراست خیلی ناراست بوی رفتش این من در فکر نیزنم کارش نه باید تلاش کنم سیش هم آره زایی خواست دوری کسیش اما نزدم خوبی جان سیش بگم بنادا هرچه نخوش میکنه هرچه نخوش حساب ها آیا نظریه از من قبولی کنی؟ سمه برای این زایی بنزیران سی خواست اصلا نه تو اخی سیاسه بزرسی ما داد یه بایستان ده پشیمون رو بیرون سیتی گوی اصلا نه نی بود زندگی های میروز داخمو بیارو هر روزی بود اول دنیایی اصلا این گاری چطور دیدی ندیدی خب اینه یه زای دیوری بهتر زد زربست نیمه راه پیکارش برگردی بیای رو سر زنده ایش ده بیاد نی رد دل بحث بود ده بچه ساده اصلا به ما اون خونه ارسلان هم نیاسی ده عشقش روزگارش کردن و بید تا بچه ساده بعدش هم ده فراموشش که براودش کن ما هم حسن نظامو بیان چی میشه زندون راه اگر دلش خواست مثلا یه در فکرش بود و بگی بران و استرا بودن روزگار رو میتونی بگیش کن ولی برای داره برای فراموشش کردن ولی با هرچی میخواه ازدواز کنی بزرد بکنی برای بدش که ما دم نظام شنی بود ایو پشیمون نوبی فبیو هرچی دیده فهمون این تقله ارسنال چی کنه سری خدمیش هم ایش بر اساس کنی بر اساس دینی که اگر بفهمه که مثلا معصومون خواب ساله خمورین دخالتی که هیچ زمان نیدیش این مجبور به رای صادق بیار جلو حسن آزاد کنی معصومون به چون شده سبار انجام هایی کو بریم ما کار انجام نیانسیش تاجو اینه با برای زای هرچی نخواه خواستی دوری کسیش بتصاینه دوری ولی بخواه همی بینی خواستی روی که نیستیش ما بتصای مرسومه دوری که ناشی سه ولی هر زای خواب را رفتی زندگی خمون را اخی زن دوباره سیکه خود بگیر از زنان اما اصلا سید خوردی بود پس این افسرده نشستیه یا مثلا یه تلاشی سی خود کو برای ازای روزگاری زندگی چی فعلا ته دین کاری جدام بهتر به جیبی های برم کار اصلا بدون ناره چطور بخیر بس خود یک شغلی داشته و یا بته یه هنری یه چی داشته بعدش هم زندگی چی من افسرده بود اما صدیقه مثلا اصلا بعضی موقع احتمال در دید دام دوریم اصاب آدمی یه رو خوردی بود یه رو بچه ای نم بالاخره معصومه بچه ایه زندگی
ولی تازه ازدواج کنید چی خیلی مثلا حسن چه درزاد طلاقی بود درزاد مثلا و شروع شد که مریم بذاره سامو این داره زندگی کنیم ولی خراشو می روستای سنده بیه مثلا بیه 100% مسئول چه تا زندون خوش دلی صد مریم نیخوام که روزگار نبیتسیم شد بشین تیمون الان یه سر همه مری بشی خوام مجبور به مجبور زندون واسه یا قصیشی کنسیش یا ارسلان مجبور ازاش بره یا ما ابزارشی سنتقلای کنه گوسنده چه بفروشیم برا مریشه بره بین اینا جیرن ما ابزار تلاشی کنه حسن بیارته خوش یعنی دیروز اومه رو زنباسه خواست اصلا بمیره از در ترس اشکنی باش علی چی نگیم؟ یه چند ارسلان او رو تقلای کنه که حسن و یه نیرم جا داده و دست خمون کارم نیو ایتنی گیری افتن از این بایی گذاشته من خلافی سیمم مسئول از گام اون کارش نارم من اصلا کارش نارم اصلا به عجب خاطری چه؟ هیچی به نرام خاطری چه رای تابستانی داره زرتی همون چی مریم نمید برشی ولش کن مریم هم حسن بوش مریم خوش خواست بوش حسن بخشی می؟ نسیما خوش خواست لاخو خرام لیسی فرچه لیکنه اصلا ویدش نیکنه سیتونه یه هستی مریم تو بسونی سیتونه چی بسون مریم؟ ساش در سیتونه خب مثلا یه جای کار ده میکنی رسول سراغ یا چی ده بادانی کار کنی نه نیم صدیق مریم خوش نیتر به این خواب پیل ارسلان بسونی صدیق